سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه و همیشه شاد و سلامت باشید. دوستان این هفته براتون این مدل لوزی رو آماده کردم که توری هستش و بسیار بافت ساده ای داره. فقط باید یک کمی دقت کنید. ببینید به این شکل هستش که برای بافت انواع لباس‌های زنانه مناسب هستش. بعد قسمت پشتش هم به این صورته، یعنی کلا بافت ما ساده بافی هست دوستان. من برای این بافت این نقشه رو براتون آماده کردم که میتونید از روش یه عکس بندازید که حالا من توضیح میدم که چطور باید از روی این نقشه ببافید، که البته یک دور که ببافید دیگه مشخص میشه و ملکه ذهنتون میشه و دیگه نیازی نیستش که هر دفعه بخواید به نقشه نگاه بکنید. الان میتونید یه عکس از این بگیرید. ابتدا من این علامت هایی که روی نقشه هست رو براتون توضیح میدم. ببینید دوستان، این قسمت یک عدد های اینجا نوشته شده 1 3 5 7 9 11 13 15 17. اینها یعنی رج 1، رج 3، رج 5، رج پشت کار که به صورت 2 4 6 8 10 و الی آخر هست، اونها نوشته نمیشه چون که رج پشت کار مدل نداریم. به صورت قسمت پشت کار ببینید همینطور به صورت ساده از رو بافته شده، به خاطر همین توی نقشه اونها رو نمی نویسن. فقط رج هایی نوشته میشه که مدل رو باید در اونها پیاده بکنیم. پس یعنی رج اول به این صورت ببافید، بعد رج 2 پشت کار هست از رو بافته میشه، رج 3 به این صورت بافته میشه، دوباره رج پشت کار به صورت رو، به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه. خب پس این عددها رو گفتم. بعد این قسمت خطهای ساده هست به صورت 1 هست و همینطور یا به صورت مربع خالی هم میبینید. اینها یعنی که دونه هایی هستش که از زیر بافته میشه. ببینید بافت ما رو، این قسمت ها مربع ها رو ببینید خالی هست، از زیر بافته شده. این گندمی ها هستن. اینی که به صورت دایره هست یعنی ژوته بزنید. ببینید این قسمت بالا هم براتون نوشتم. این قسمت اینها به صورت دوتا یکی هستش. منتها دوتا یکی ها این قسمت اینهایی که به این شکل هست دوتا یکی ساده هست، یعنی به صورت ساده دوتا رو یکی بکنید. اینهایی که به این شکل هستش جهتش دوتا یکی هستش که دونه ها رو باید جابجا بکنید. این هم علتش این هستش. ببینید الان اینجا دوتا یکی ساده هست که به صورت گندمی خودش بالا میره، ولی اینجا باید دوتا یکی بکنید، ولی اول جابجا بکنید، چون اگه جابجا نکنید بافتتون منظم در نمیاد، این گندمی منظم بالا نمیره. به خاطر همین توی این قسمت ها دوتا یکی که میکنید اول دونه ها رو در میارید، جابجا میکنید و بعد دوتا یکی میکنید که در ویدیو براتون توضیح دادم. دیگه این علامت میمونه، این علامتی که به صورت 1 8 هستش و یک دونه هم خط وسطش هست، یعنی اینجا 3 تا دونه هستش و به روشی که در ویدیو براتون توضیح دادم باید 3 تا یکی بکنید که نوک هر کدوم از این لوزی ها هستش که 3 تا یکی میشه. خب برای تعداد دونه ها هر کدوم از این لوزی ها دوستان 12 تا دونه هست که البته شما تعدادش رو میتونید به سلیقه خودتون زیادتر یا کمتر بکنید که در اون صورت لوزی های بزرگتر یا کوچکتری خواهید داشت. ببینید لوزی هایی که من اینجا بافتم هر کدومش از 12 تا دونه تشکیل شده. ببینید اگر بخواید 2 تا لوزی داشته باشید 24 تا دونه باید سر بندازید، یعنی 12 ضرب در 2. اگر بخواید 3 تا داشته باشید که اینجا الان ما 3 تا لوزی داریم، 12 رو ضرب در 3 میکنید و 36 تا دونه سر میندازید. حالا اگر بخواید مثلا لباس ببافید که این قسمتش یه حاشیه‌ای داشته باشه، اون تعداد دونه ها رو هم اضافه میکنید به این قسمت. مثلا 5 تا دونه اینجا میزنید و بعد اون رو حالا به صورت جودونه کشباف یا رکن که برای حاشیه مناسب هستش بافته میشه. که الان من چون که لباس نمیخوام ببافم، فقط میخوام این مدل رو براتون توضیح بدم، روی 3 تا لوزی من 36 تا دونه سر میندازم و بعد طبق این نقشه‌ای که بهتون گفتم میتونید نقشه رو که عکس گرفتید چاپش بکنید و جلوتون بذارید و ببافید اونطوری که براتون توضیح میدم.
من الان 36 تا دونه به اضافه یک دونه هم اضافه، یعنی 37 تا دونه سر انداختم. اون یک دونه هم که گذاشتم به خاطر اینکه مدلمون درست در بیاد، چون دونه ها باید فرد باشه. طبق نقشه، ببینید نقشه رو بذارید جلوتون، یک کاغذ بذارید و از همون رج اول نگاه بکنید و ببافید به این صورت. خب ببینید نقشه اینطوری میگه که یک دونه باید از زیر ببافیم. خب من یک دونه از زیر میبافم به این صورت. بعد میگه یک ژوته بزنید. یک ژوته میزنم و یه دوتا یکی ساده. یه دوتا یکی ساده. 7 تا دونه از زیر گفته. 1 2 3 4 5 6 7. من یه چند رجی ابتدای کار رو به صورت رکن بافتم که یه زمینه داشته باشم که بتونم براتون توضیح بدم. خب 7 تا دونه از زیر بافتم. بعد گفته دوتا یکی بکنید، دوتا یکی جا به جا، یعنی دونه ها رو در بیارید و جا به جا بکنید به این صورت. خب دوتا یکی رو جا به جا کردم. بعد یه ژوته بزنید، یک دونه از زیر ببافید، یک ژوته بزنید و دوتا یکی ساده. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 تا دونه از زیر ببافید و اینجا هستیم الان. یه دوتا یکی ساده. به این صورت. دوتا یکی جا به جاست اینجا دوستان. خب یه دوتا یکی جا به جا. خب الان شما وقتی که تعداد لوزی هاتون بیشتر باشه، هی باید از همین قسمت وسط شروع بکنید و ببافید. یعنی یک ژوته بزنید، ببینید یک ژوته بزنید، یک دونه از زیر ببافید، یک ژوته بزنید و این قسمتیم. ببینید این قسمت هستیم ما الان. یک دونه ژوته زدم، یک دونه از زیر بافتم، یک ژوته، دوتا یکی ساده، دوتا یکی ساده، اینجا 7 تا دونه از زیر، 1 2 3 4 5 6 7 تا دونه از زیر، یه دوتا یکی که جهتش تغییر کرده. دوتا یکی این دونه ها رو در میارم و به این صورت این دوتا رو به این صورت جا به جا میکنم. یک ژوته میزنم و دونه آخر رو از زیر میبافم. رج پشت کار کل دونه ها از رو بافته میشه. ببینید به این صورت کل دونه ها رو از رو من میبافم. خب رج پشت کار رو بافتم. الان رسیدیم به رج سوم. رج سوم دو تا از زیر باید ببافیم. دیگه ببینید از اینجا به بعد مدلم اگر نگاه نکنید مشخص میشه. ببینید دو تا از زیر میبافم. رسیدم به این سوراخ. این سوراخی که اینجا هستش همون ژوته هست دیگه. یک ژوته میزنم. نقشم همینو گفته یک ژوته بزنید و دوتا یکی ساده انجام بدید. این دوتا یکی که قبلا ما انجام داده بودیم، یعنی الان نشونه هستش، میتونیم انجام بدیم. دوتا یکیمون رو انجام میدیم. بعد اینا رو از زیر میبافیم. 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا میرسیم به این دوتا دونه ای که نزدیک این سوراخ هستش. اینجا ببینید قبلا ما دوتا یکی کرده بودیم. این رو باید جهتش رو تغییر بدید و دوتا یکی بکنید به این صورت. خب رسیدیم به این سوراخ. یک ژوته میزنیم. الان اینا رو از زیر میبافم. ببینید 2 تا 3 تا از زیر میبافم. رسیدم دوباره به این سوراخ. یک ژوته میزنم. اینجا دوتا یکی که قبلا انجام داده بودیم. دوتا یکی ساده. بعد 1 2 3 4 5 تا میبافم. اینجا به این دوتا دونه رسیدم. جا به جاش میکنم. به این صورت. اینجا سوراخ هست. ژوته میزنم. 1 2 3 اینجا یک ژوته میزنم.
دو تا یکی ساده. این دونه ها 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا رو میبافم. به این 2 تا دونه رسیدم، درش میارم و به این صورت یک ژوته میزنم، 2 تا دونه رو از زیر میبافم. رج پشت کار رو به صورت رج رو میبافم. خب الان رسیدیم به رج 5. رج 4 رو از رو بافتم، رسیدیم به رج 5. ببینید رج 5 گفته که 3 تا دونه از زیر ببافید. 1 2 3 تا مشخصه. ببینید یک دونه ژوته میزنم اینجا. این دونه ای بودش که 2 تا یکی کردیم، 2 تا یکی میکنیم. 1 2 3 تا از زیر میبافم. الان این 2 تا دونه ای هستش که باید 2 تا یکی بکنیم ولی جهتش رو تغییر بدیم. به این صورت. خب این 2 تا یکی میکنیم. اینجا رسیدیم. یک ژوته میزنم، 2 تا، 3 4 5 تا میبافم. خب ببینید رج 5 هستیم دیگه. 1 2 3 4 5 تا گفته ببافید. یک ژوته میزنم، بعد اینجا 2 تا یکی باید بکنم دیگه، خودش مشخص هستش. 2 تا 3 تا میبافم. اینجا ببینید کنار این سوراخ این 2 تا یکی ها رو ببینید قبلا انجام دادیم. جا به جا میکنم. 2 تا یکی رسیدم به اینجا. یک ژوته میزنم، میبافم این رو. یک ژوته اینجا میزنم، رسیدم به اینجا. یه 2 تا یکی میکنم. 1 2 3 4 3 تا میبافم. رسیدم به این 2 تا دونه. این رو در میارم، جا به جا میکنم و 2 تا یکی میکنم. الان رسیدم به اینجا. یک ژوته میزنم. 1 2 3. ببینید این قسمت ها داره کم میشه که به هم بعدم میرسه و این قسمتی که هفتی هست داره هی باز میشه. یعنی اینجا که ژوته میزنیم اضافه میشه، اینجاهایی که کم میکنیم اینجا ببینید به این صورت به هم دیگه میرسن. طبق این مدلی که بافتیم نگاه کنید. اینا 7 دونه بود، هی کم داره میشه تا اینجا به این نوک برسه میرسن به هم. و این قسمت هفتی ببینید اول 1 دونه بود، بعد شد 3 تا، 5 تا، همینطور اضافه شد. خب رج پشت کار رو من میبافم، بعد دوباره رج هفتم رو با هم میبافیم. رج هفتم ببینید 1 2 3 4 تا گفته از زیر ببافید. یک ژوته، 2 تا یکی ساده، یک دونه از زیر، 2 تا یکی که جا به جا میشه، یک ژوته. به همین صورت میبافیم. به نقشه هم اگر نگاه نکنید به این صورت هستش. ببینید 1 2 3 4 رسیدیم به این جایی که سوراخ هست. یک ژوته میزنم، رسیدم به این جایی که 2 تا یکی باید بکنم. یه 2 تا یکی انجام میدم، بعد این یک دونه رو میبافم. رسیدم به این 2 تا دونه ای که باید 2 تا یکی بکنم جا به جا. دونه رو در میارم و جا به جا میکنم. رسیدم به این سوراخ ها. یک ژوته میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 رسیدم به اینجا. یک ژوته میزنم، به این 2 تا یکی رسیدم، 2 تا یکی میکنم. یک دونه میبافم. رسیدم به این 2 تا دونه ای که کنار ژوته ها هست.
دو تا یکی میکنم، اینجا یک ژوته میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 یک ژوته میزنم، رسیدم به دو تا یکی ها، یک دونه میبافم، رسیدم دوباره به دو تا یکی ها. ببینید این قسمت داره دیگه بسته میشه. رسیدم به ژوته، یک ژوته میزنم، ببینید بافتمون به این شکل در اومده. خب حالا قسمت پشت کار که از رو بافته میشه، خب رج هشتم که رج پشت کار بود بافتم، الان رسیدم به رج نهم. اینجا رج نهم میگه 1 2 3 4 5 تا از زیر بباف، یک ژوته بزن، 3 تا یکی بکن، یک ژوته و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا از زیر بباف، یک ژوته، 3 تا یکی، یک ژوته و به همین صورت. خب اگه بخوایم از روی نقشه ببافیم که به اون صورتیه که گفتم، اگرم بخوایم همینطور رو دست خودمون ببافیم به این صورت هستش. اینها دونه هایی هستش که از زیره میبافم تا برسم به این ژوته ها، یک ژوته میزنم. خب الان ببینید 3 تا دونه فقط اینجا مونده، این مثلث داره به هم میرسه. این 3 تا دونه رو میتونید به این شکل کور بکنید، 2 تا دونه اول رو در بیارید، جابجا بکنید به این صورت، بعد این دونه رو بندازید و 3 تاشو با هم یکی بکنید به این صورت که بافتتون به این شکل در میاد. یعنی اینکه این دونه ای که وسط هست به صورت گندمی هست به این شکل در میاد. یا اینکه میتونید به یک شکل دیگه ای 3 تا یکی بکنید که توی این قسمت براتون توضیح میدم. هر کدوم که راحت تر هستید اون رو میتونید انجام بدید. اینجا یک ژوته میزنم، این رو میبافم. این دونه ها زیر دیگه قشنگ مشخص هستش، میبافم تا برسم به ژوته. خب رسیدم به ژوته و رسیدم به این 3 تا دونه. این 3 تا دونه رو به همون صورتی که قبلا گفتم میتونید 3 تا یکی بکنید، یا اینکه ببینید این دونه رو در بیارید نبافته، این دوتا رو با هم جابجا بکنید به این صورت. این دوتا رو با هم دیگه جابجا بکنید و ببافید و بعد این رو از زیر دونه قبل بکشید بیرون. ببینید بافتتون اینجا به این شکل در میاد، کور کردنتون اینجا به این شکل در میاد که من خودم این رو ترجیح میدم ولی فرقی نمیکنه. و بعد اینجا رسیدم یک ژوته میزنم، این دونه ها از زیر هست، میبافم تا برسم به ژوته بعدی. یک ژوته میزنم، این 3 تا رو با هم دیگه کور میکنم. من از همون روش اول استفاده میکنم. ببینید 3 تا رو با هم میگیرم و کور میکنم. یک ژوته میزنم، رسیدم به این قسمت و این رو میبافم. رج پشت کار رو میبافم و بعد رج 11 رو دوباره با هم میبافیم. وقتی به این مرحله رسیدیم که 3 تا دونه ها رو یکی کردیم با هم دیگه، ببینید اینجا الان رسیدیم به نوک این مثلثه. ببینید الان اینجا نصف لوزیمون رو بافتیم، پس نصف دیگه لوزی به این شکل هستش دیگه. ببینید اینطوری هست، پس اینجا باید دونه ها دیگه کم بشه تا لوزیمون تشکیل بشه. الان طبق نقشه اگر بخواید ببافید 1 2 3 تا باید از زیر ببافید. الان رج 11 هم هستیم، 1 2 3 تا از زیر باید ببافیم. بعد یه 2 تا یکی ساده باید بکنیم. ببینید اینجا این 2 تا دونه هایی که نزدیک این ژوته ها هست، بعد 2 تا یکیه که جابجا میشه دوستان. ببینید
جهتش به این شکل هستش، میشه 2 تا 1 جابجا. کلا مشخص هستش که باید جابجا بکنیم دونه ها رو، چون که میخوام به این شکل بیفته. ببینید این قسمت هستیم، الان این قسمت هستیم، میخوایم به این شکل بره بالا و اینم به این شکل. خب الان 2 تا 1 رو انجام دادیم. 1 ژوته باید بزنیم اینجا، 1 ژوته میزنیم. 1 2 3 تا گفته از زیر ببافید. 1 2 3 تا از زیر. 1 ژوته. 2 تا 1 ساده. 2 تا 1 ساده. این قسمت هستیم اینجا، اینجا هستیم. خب 2 تا 1 ساده. بعد 1 2 ببینید 1 2 3 4 5 تا از زیر گفته ببافید. 1 2 3 4 5 تا از زیر ببافید. میرسیم به این 2 تا دونه‌ای که کنار این سوراخ هستش و باید 2 تا دونه رو جابجا بکنیم. 2 تا دونه رو جابجا میکنم و یکی میکنم. بعد 1 ژوته میزنم. 1 2 3 تا از زیر میبافم. دوباره 1 ژوته میزنم. اینجا لوزی مونه دیگه، باید بسته بشه. یه 2 تا 1 اینجا باید بکنیم، یه 2 تا 1 اینجا بکنیم. این 2 تا 1 ساده هست، این 2 تا 1 جابجا. 1 2 3 4 5 اینجا 2 تا 1 رو جابجا میکنیم. دوستان به نظر یکم سخت میاد، ولی تمرین بکنید قشنگ دستتون میاد دیگه، اصلا به نقشه هم نگاه نمی کنید. اینجا 1 ژوته میزنم. 1 2 3 1 ژوته میزنم اینجا. ببینید اینجا 1 ژوته میزنم. الان رج 11 1 دونه ژوته زدم. 1 2 3 تا بافتم. 1 ژوته میزنم. این قسمت باید 2 تا 1 بکنیم. 2 تا 1 ببینید به این سمت هستش. 2 تا 1 که باید ساده باشه به این شکل دیگه. و بعد این رو 1 2 3. خب قسمت پشت کار رو میبافم. بعد رج 13 رو با هم میبافیم. خب رج 13 هم 2 تا از زیر، 2 تا 1 جابجا، 1 ژوته. 2 تا از زیر. 1 2 2 تا از زیر. ببینید رسیدیم به این 2 تا دونه‌ای که کنار ژوته هستش. جابجا میکنیم. ببینید باید جابجا بشه چون که میخوایم به این سمت بره. اینطوری این بالا باید لوزی تشکیل بشه دیگه. این قسمت رو ببینید، این رو ما بافتیم. الان این قسمت ها هستیم. اینجا 2 تا 1 که جابجا میشه، اینجا 2 تا 1 ساده هست. میبینید به این شکل بالا میره. خب 2 تا از زیر بافتیم، 2 تا 1 جابجا انجام دادیم. رسیدیم به اینجا. 1 ژوته میزنیم. اینا رو از زیر میبافیم. ببینید قشنگ مشخصه. اینا رو از زیر میبافیم. رسیدیم به ژوته. دوباره 1 ژوته میزنیم. رسیدیم به 2 تا 1. یه 2 تا 1 میکنیم. لوزیمون به هم باید بچسبه، یعنی که لوزیمون تشکیل بشه. 1 2 3 تا از زیر میبافم. میرسم به این 2 تا دونه. اینو در میارم. جابجا میکنم به این صورت.
ببینید به این شکل در اومده. خب رسیدم به این سوراخ، یک ژوته میزنم، اینا رو از زیر میبافم. شما حالا طبق نقشه انجام بدید دیگه، نقشه رو نگاه بکنید. خب این رو هم میبافم. ببینید رسیدیم به این سوراخ ها، یک ژوته میزنم، دوتا یکی، اینو از زیر هست میبافم، اینجا دونه رو در میارم، دوتا یکی میکنم. ببینید به این صورت اینا داره به هم نزدیک میشه و لوزیمون کامل میشه. خب رسیدم به اینجا، یک ژوته میزنم، اینا رو میبافم از زیر، از زیر میبافم، یک ژوته اینجا میزنم، اینجا دوتا یکی ساده و بعد این قسمت رو میبافم. حالا ببینید اینجا انتهای کار 3 تا دونه، 2 تا دونه و 2 تا یکی شده. این قسمت ابتدا ببینید 2 تا دونه 2 تا یکی شده، یعنی این سمت و این سمت باید دقیقا مثل هم باشه. قسمت پشت کار رو میبافیم و بعد رج 15 هم هستیم. خب رج 15 هم یک دونه از زیر، 2 تا یکی جا به جا، یک ژوته، 1 2 3 4 5 6 7 تا دونه از زیر، یک دونه ژوته، 2 تا یکی ساده، یک دونه از زیر، 2 تا یکی جا به جا، یک ژوته و به همین ترتیب. خب الان یک دونه از زیر میبافیم به این صورت. گفته 2 تا دونه رو باید جا به جا بکنیم. ببین قشنگ دیگه الان مشخص شده. این 2 تا دونه اول رو در میارم، جا به جا کردم و 2 تا یکی کردم. رسیدم به این قسمت، یک ژوته میزنم، اینا رو میبافم تا برسم به ژوته بعدی. خب رسیدم به اینجا، یک ژوته میزنم، اینجا رو ببینید 2 تا یکی ها رو 2 تا یکی میکنم، یک دونه میبافم. رسیدم به این 2 تا یکی ها، دو تا یکی انجام میدم، به ژوته ها رسیدم، ژوته میزنم، رو میبافم تا برسم به ژوته بعدی. خب یک ژوته میزنم، ببینید 2 تا یکی ها رسیدم، 2 تا یکی میکنم، یک دونه میبافم، این 2 تایی که کنار ژوته ها هست در میارم، 2 تا یکی میکنم به این صورت. ببینید این قسمت لوزیمون داره کامل میشه، به هم میرسه، این قسمت دوباره داره باز میشه و بعد دوباره یه لوزی تشکیل میشه. ببافیم. یک دونه ژوته میزنم، 2 3 4 5 6 7. خب رسیدم به این سوراخ ها، یک ژوته میزنم، اینجا 2 تا یکی ساده. ببینید به این سمت رفته دیگه، ساده هستش. خب رج پشت کار رو الان ببینید بافت ما به این شکل در اومده. رج پشت کار رو میبافم و بعد میرسیم به رج 17 و آخرین رج. رج 17 هم با 2 تا یکی ببینید شروع شده. 2 تا یکی جا به جا، کلا اینجا از اینجا 2 تا یکیایی بود که جا به جا میکردیم دیگه، تا انتها هم بعد به همون صورت باشه. 2 تا دونه رو در میارم و جا به جا میکنم به این صورت. خب جا به جا کردم، بعد گفته یک ژوته بزنید، یک ژوته میزنم، این قسمت دیگه مشخصه، اینا رو از زیر میبافم، میبافم تا برسم به ژوته بعدی. خب رسیدم به اینجا، یک ژوته میزنم. خب الان ببینید اینجا 3 تا دونه هستش، دوباره مثل همین قسمت که 3 تا یکی کردیم باید این قسمت رو انجام بدیم.
خب من اینجا یک ژوته میزنم، به همون روشی که گفتم 3 تا یکی میکنم. دو تا 3 تا. به این صورت یک ژوته دوباره میزنم و بافتم رو ادامه میدم. اینا دونه ها از زیره دیگه، طبق نقشم که نگاه بکنید میتونید اینا رو ببینید که از زیر هستش. یک ژوته میزنم، دوباره به این 3 تا دونه وسط رسیدم. اینا رو به این صورت کور میکنم. سه تا رو با هم یکی میکنم. یک ژوته میزنم، بافتم رو ادامه میدم. باید اینا رو از زیر ببافیم. اینا رو از زیر میبافم. خب رسیدم به اینجا، یک ژوته میزنم، این دوتا رو دوتا یکی ساده انجام میدم. ببینید دوستان، الان بافت ما طبق نقشه 17 رج بافتیم، تموم شد. حالا سری بعد که میخوایم انجام بدیم، خب رج پشت کار رو باید ببافیم. سری بعد دوباره از همین رج شروع میشه. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده. 17 رج که بافتیم، قسمت پشت کار رو هم من بافتم. دوباره باید بیایید از رج اول شروع بکنید بافتتون رو. دیگه توی این مرحله دیگه ملکه ذهنتون باید شده باشه. نگاه کنید، یک دونه نوشته از زیر میبافیم، این یک دونه زیر. بعد یک ژوته میزنیم دیگه. اینجا ببینید مشخص جای ژوته ها. یک ژوته میزنیم، دو تا یکی ساده به این صورت. ببینید اینا رو میبافید. 7 تا دونه باید ببافیم دیگه کلا اینجا. خب بشمارم الان اینجا. خب الان یک دونه از زیر بافتم، یک دونه ژوته زدم، دو تا یکی کردم. بعد 1 2 3 4 5 6 7 تا دونه باید ببافم. این 7 تا دونه. بعد دو تا یکی که باید برعکس بشه. ببینید این قسمت، این دوتا رو در بیارید به این صورت. این دوتا رو در بیارید، اینجا دوتا یکی بکنید به این شکل. خب دوتا یکی که کردید، یک دونه ژوته، ببینید جای ژوته مشخصه، یک دونه از زیر، این همون یک دونه از زیری بودش که این قسمت بافته بودیم. یک دونه از زیر، یک ژوته و دوتا یکی ساده. بعد دوباره اینا رو میبافم تا 3 تا 4 5 6 7. خب الان بافتم رو نگاه بکنید. دوباره اینجا این لوزی که اینجا تشکیل شده دوباره داره بسته میشه. این باز میشه، اینجا این وسط باز میشه، اینا بسته میشن. خب دو تا یکی رو انجام دادم. 1 2 3 4 5 6 تا، باید 7 تا ببافم. بعد این قسمت باید دو تا یکی جا به جا دوباره انجام بدیم به این صورت. یعنی دقیقاً همون رج اول رو تکرار میکنیم. خب این دو تا یکی رو انجام دادیم. بعد اینجا یک ژوته میزنم، یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی ساده. شش 7 تا دونه میبافم. اینجا دو تا یکی جا به جا. خب این دو تا یکی جا به جا. بعد یک ژوته میزنم اینجا و دونه آخر رو از زیر میبافم. ببینید قسمت آخر یک دونه از زیر، یک ژوته. این قسمت هم ببینید یک دونه از زیر، یک دونه ژوته. 1 2 3 4 5 6 7 دو تا یکی شده.
یعنی دقیقا میایید رج اول رو تکرار میکنید، رج 3 5 7 تا همینطور تمام که میشه دوباره از ابتدا شروع میشه دوستان. به همین ترتیب که ببافید ببینید بافتتون به این شکل در میاد. اینی هم که من بافتم الان با میل شماره 4 بافتم دوستان. امیدوارم که از بافتش خوشتون اومده باشه و بپسندید و شما هم بتونید باهاش لباس زیبایی ببافید دوستان. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.